آقا امیرالمومنین میخوان به شما یه رانت بدن، رانت عاقلان. اولا بفرمایید گرونترین چیزای دنیای شما چیه؟ یه تیکه زمین تو فرمانیه زعفرانی، تجریش، گاندی، طلا، دلار، درهم امارات، اینا گرونای ماست. آقا امیرالمومنین میفرمان بضاعت الاخرت کاسدتون. میشه بگید 11 رکعت نماز شب چند؟ هیچ. یه ختم قرآن چند؟ هیچ. یه لبخند به مامانت تو مرخصی که میری میگه الهی دورت بگردم مامان چند؟ هیچ. یه افتاده ای رو بلند کردن چند؟ هیچی. دست به زلفت برای خدا کشیدن، مرتبش کردن هیچی. اینا جنسای آخرته. امیر فرمود بضاعت الاخرت کاسدتون. فرشته‌ای به زودی میاد خانه شما، یه شستی رو فشار میده، جای دو تا عوض میشه. آی مردم، جنس های آخرت الان ارزان ریخته جلو دست و پاتون. الا فاستکثروا فی اوان کسادها. بخرید به زودی گران میشه.